سلام، ما امروز اومدیم دریاچه ویلکاکس. این دریاچه توی خیابان بیویو قرار میگیره که این بر سمت ریچموند هیل میشه و این بر سمت آرورا. خیلی جای دوست داشتنی و وایب جالبی داره، با ما همراه باشید. این منطقه تفریحی که شامل دریاچه هست، شما امکانات قایق سواری هم دارید، کایاک. همچنین برای فیشینگ و ماهیگیری اینجا جای خیلی دوست داشتنی هست. باربیکیو اریا داره، مناطقی که اختصاص دادن واسه پیکنیک و باربیکیو. مسیرهای دوچرخه سواری، محل بازی کودکان و کلا یه جایی که شما میتونید به عنوان یک جای تفریحی برای یک روز کامل روش حساب بکنید و به قولی از صبح تا بعد از ظهر میتونید اینجا بگذرونید. الان ما از پارکینگ داخل مسیر پارک شدیم. این پارک، این حالا منطقه تفریحی که حالا من بهش میگم سمت دریاچه ویلکاکس، 2 تا پارکینگ داره که در ضلع شمالی و جنوبی قرار گرفته. پارکینگ شمالیش یه ذره شلوغه، یه جورایی بعد خیلی صبح زود بیایی که بتونید جا پارک پیدا کنید، ولی پارکینگ جنوبیش همون جایی که ما هم اونجا ماشین رو پارک کردیم، به قولی همیشه میشه پارکینگ پیدا کرد و جفت پارکینگ ها هم پولی هستش. ما الان داریم به سمت دریاچه اصلی، همون دریاچه ویلکاکس حرکت میکنیم. اینجا شما میتونید قایق اجاره کنید. کسایی که کایاک بازن خیلی جای دوست داشتنیه که حالا ما جلوتر فیلم میگیریم. حتما اینجا تجربه بکنید، جای دوست داشتنیه. منطقه ایرانی هم خب دیگه بین آرورا و ریچموند هیل، هموطن ایرانی زیاد توی این مناطق هستن و حیفه که از این طبیعت دوست داشتنی استفاده نکنن. دریاچه‌اش ماهی داره، ماهیگیری میکنن و حالا حیوانای دیگه لاک پشت هم داره، خیلی دیگه حالا حیوان اونطوری دیگه نداره. بقیه حیونا هم که دیگه وسط شهر هم میبینید دیگه، مثل سنجاب و این چیزا. این سمت چپ یه جوری یک پارک خارج میشه که ما مسیرمون نیست، ما برمیگردیم سمت دریاچه. اینطور که میبینید اینجا قایق سواری میکنن و کسایی که وایب اینجور جا رو دوست دارن خیلی میتونه براشون جذاب باشه. اگه تو فصل گرما میایید حتما با خودتون آب بیارید، حتما با خودتون سان اسکرین بیارید، به قولی مجهز بیارید.
همونطور که میبینید سمت راستمون یه حالت باطلاق مانندم شده. اگه فیلم بردارمون بیاد اینور اینجا ما یه بار سمور آبی هم دیدیم. باید خیلی خوششانس باشیم که سمور آبی ببینید، ولی لاک‌پاش اینجا 100% داره. That's okay, that's okay. I will take it. But I don't دوستان من زیاد صحبت نمی کنم چون خودم کلا ویدیوهایی که روش خیلی حرف زده میشه رو دوست ندارم و ترجیح میدم که شما از این فضا لذت ببرید. اگر هم قبلا از اینجا دیدن کردید، تفریح چیزی به ذهنتون مونده، حتما کامنت بذارید. تجربهتون رو در اختیار بقیه هموطنای عزیز توی این منطقه بذاریم که بتونن دوستانم استفاده بکنن. מבסוטים על הכיתות? לא. امروز به قولی کلا این ویکند لاین ویکند قبل از شروع باز شدن مدارس هست. بخاطر همین حالت یه ذره شلوغ‌ترم هست نسبت به روزای معمول. دیگه افراد دارن از نهایت آخرین فرصت‌های هوای خوب در تابستون لذت میبرن. میبینید اینجا یه مسیر خیلی بریج مانند چوبی، البته خب پایه‌اش فلزیه ولی نمای چوبی داره، خیلی جذاب است. خب مسیر رو ادامه میدیم به سمت ساحلش. صدایی هم که میشنوید واسه بازی بچه هاست که بالا هست، حالا اونجا هم بعدم فیلم میگیم. ما الان میخوایم بریم به سمت ساحل دریاچه. این مقدار ما نزدود بیفته یه ذره شلوغ شده.
محوطه خیلی بزرگی نیست. شما برای پیاده روی شاید اگر بخواید مثلا نان استاپ برید یه ربع از اول تا آخر پارک رو برید، ولی اون محیط به قولی سرسبزش و دریاچه‌ش و محیط بازیش و کلا شلوغیش یه حس خوبی به آدم میتونه بده و حتما هم میتونه جای خوبی باشه واسه پتاتون برای مسیر پیاده روی. ما الان داریم وارد محوطه ساحلیش میشیم که هم افراد میتونن تنی به آب بزنن، هم قایق میتونن اجاره کنن. امروز یه ذره هوا خنکه، کسی تو آب نیست و بیشتر واسه لذت بردن از منظره و قایق سواری اینجا مردم اومدن. اینجا سمت چپ، الان اینجایی که دارید میبینید سمت راست جایی که افرادی که قایق شخصی دارن وارد آب میشن یا میتونن وارد آب بشن، آب بازی. و این ورم که میبینید مسیر محیط برای محوطه اجاره دادن قایق هست. من خودم با آذین جان جفتمون عاشق کایاک هستیم و ماهی یه بار اینجا حتما بیایم یه قایق سواری بکنیم. اما خیلی شلوغ نیست، اینجا همیشه پر قایق اون وسط آب بود.
قیمت اجاره کردن قایق هم خب بستگی داره که چه قایقی بگیرید و چند نفر باشید و چند ساعت. ولی حالا اونی که ما الان خودمون استفاده کردیم کایاک که 2 نفره هست، کایاک 2 نفره، شما میتونید ساعتی $35 پلاس تکس ازش استفاده بکنید. ولی در نظر بگیرید فرمی که شما پر میکنید شما تایید میکنید که شنا کردن بلد هستید. حالا البته اینجا خیلی عمقی نداره، ولی به عنوان ریکوایرمنت هایی که بتونید شما قایق رو رنت کنید اینه که شما باید امضا کنید که توانایی شنا کردن دارید. ساعتی $35 به نظر من واقعا میارزه که آدم ماهی یه بار بیاد و این تجربه رو داشته باشه. میگم اینجا شما میتونید با خودتون چیزی بیارید پهن کنید و به قولی از آفتاب بگیرید و از هوا استفاده ببرید. میخوایم بریم از اون ور بریم بعد برگردیم، چون اون ور دیگه میره تو یه جوری سمتی که ما نمیخوایم اون وری بریم. ببینید همین روبرومون افراد صندلی گذاشتن زیر انداز و دارن از چی استفاده میکنن. ما اینجا رو دور میزنیم میریم سمت همون مسیری که اومدیم، میخوایم بریم سمت بازی بچه ها. خب برمیگردیم به سمت محوطه اصلی. این لیک ویلکاکس پارک، یعنی هم پارک هم دریاچه. خب الان ما میخوایم بریم داخل محوطه به قولی باربیکیو اریاز، جایی که شما میتونید زیر انداز بیارید و باربیکیو داشته باشید. اینجا یه جایی هم هستش که حالت آلاچیق ماننده. من دقیقا نمیدونم که اینا رو شما قبل باید رزرو بکنید، چون بعضی پارک ها باید شما رزرو بکنید. اینجا رو خودتون میتونید با یه گوگل کردن متوجه بشید که برای گرفتن این آلاچیقا هر کی زودتر بیاده یا باید رزرو کنید. انتهای این مسیر که میخوره به پارکینگ یه ماشین این بستنی‌های سیار هم هست که خودم فن اینجور ماشین هستم. میبینید این آلاچیقا این وسط که محافظ گرما و سرما هست، دوستان واسه تولد یا مثلا مهمونی‌های دست جمعی میتونن بیان اینجا استفاده کنن.
No, we're just walking around the park. Just trying to look. اینجا هم هموطن عزیز تولد گرفته واسه بچهش. خب ما وارد محبته بازی بچه ها شدیم. خیلی کوچیک محبتش، خیلی بزرگ نیست ولی برای بچه ها و سرگرم نگه داشتنشون کافیه. در کنار اینکه خودتون میتونید از این محیط استفاده کنید. خیلی این وسط بریم که I see him. این همون ماشین بستنی که گفتم خودم فنش هستم. پای ثابت اینجاست. شما هر تایمی بیایید، این تایمی که با پارک بازه این اینجا هست و میتونید استفاده کنید. حتما با خودتون آب بیارید. متاسفانه این پارک حالا چند تا حالت استند زدن، ولی با خودتون حتما آب بیارید که سمت چپمون هم محوطه آببازی بوده، یعنی هست، ولی الان هیچ آبی فعال نیست. شاید به خاطر اینکه کم کم دیگه تابستون داریم میریم وارد پاییز میشیم. البته نشدیم ولی خب آباش قطعه. ولی اینجا محوطه آببازی واسه بچه هاست که یکی دیگه از تفریحات دوست داشتنی محوطه است. ما داریم برمیگردیم به همون مسیری که اومدیم. خب ما داریم برمیگردیم درون محوطه دوباره. حالا میخوایم بریم سمت چپ. یه قسمتی که شاید میس شده قسمت ماهیگیری، خیلی بزرگ نیست ولی کسایی که علاقه‌مندن به ماجراجویی تو زمینه فیشینگ جای قشنگی. سمت راستمون همون سمتی که بودیم، ما داریم میریم سمت چپ. No, we don't have to go up the stairs. We can go.
حتما از ما حمایت بکنید. هدف از ما تو این چنل آشنا کردن جاهای جذاب، حالا توی تورنتو، خارج از تورنتو، تو کانادا، به هموطنهای عزیز هستش که اونها هم بتونن استفاده بکنن. ما الان میخوایم بریم سمت محوطه خیلی کوچیک واسه ماهیگیری. سعی کردیم از تو محوطه پارک بریم که حس و حال پارک هم بیشتر بگیم، چون سمت راست اون مسیر دریاچه هم بود که ما اون هم اول رفتیم. ما یه تیکر سعی میکنیم تون خیلی ما فن کات زدن تو ویدیوم نیستیم، همه علت دوست داریم که خیلی طبیعی باشه، همون چیزی که خودمون میبینیم تو فیلم بیاد. چه قرار نیست ما فیلم هالیوودی درست کنیم، واقعا همون چیزی که خودمون لذت میبریم و میخوایم شیر کنیم. همین علت ما یه تیکر یه ذره سریعتر میریم که برسیم به اون قسمتی که میخوایم. اینجا هم یه تیکه خروجی پارکه که واسه دراپ کردن، اینجا پارکینگ نیست. اینجا مثلا با اوبر اگه شما میخواید بیاد یا کسی شما رو میخواد برسونه، جدا از اون دو تا مسیر پارکینگ اینجا هم میتونید حساب کنید، ولی اینجا پارکینگ نیست. یه سری خونه‌های قشنگ هم سمت چپمون هست جلوتر که خونه‌ها ویوهای قشنگی دارن به سمت دریاچه. 아니야 좀 더 내려가야 돼. 여기 중간에서 들어와가지고 خیلی بریم پایین، یه فیلم هم اینجا بگیریم. فقط خیلی جالب، اینجا پرایوت هست، فضای پارک حساب نمیشه، پابلیک نیست. اینجا تابلو زده که از ماه اپریل تا سپتامبر که حالا ما توش هم هستیم، حالا ما آخر آگستیم، اینجا لاک‌پشت خیلی دیده میشه. همین علت ماشینا باید مواظب باشن که لاک‌پشت رو زیر نگیرن. خب ما داریم اینجا میریم وارد یه منطقه کوچیک واسه ماهیگیری. خیلی کوچیکه ولی برای دوستایی که علاقه‌مند به ماهیگیری هستن میتونه جای دوست داشتنی باشه. حالا شاید هم الان کسی ماهیگیری نکنه، بریم ببینیم چه خبر. یه قلاب که دارم میبینم.
صحنه‌های دوست داشتنی که قایق در کنار ماهیگیری، دوتا کامبوی قشنگی هم میشه. اینجا ماهی خیلی بزرگ نداره، میگم در حد فانه، کسی ماهی نمیگیره دیگه بخوره یا بفروشه، در حد ماهی کوچیک و فان. و اگه دوربین بتونه اون تهو بگیره، اونجا همون محوطه اجاره دادن قایق و ساحل بود که الان اونجا بود.